طلا میتونه که قیمت $10,000 آمریکایی رو ببینه. اگر امروز تو بری طلا بخری بزرگترین ضرر تاریخ خود کردی. قبل از خرید طلا چند نکات را که میگم توجه داشته باش، چون همگی باور داره که طلا فقط رو با بالا روان است و فعلا قیمتش بالای $5,000 آمریکایی است. هر اونس طلا داخل بازار $5,081 آمریکایی است و نقره $111 آمریکایی است. اگر طلا داری پیش خود فعلا نقاط فروش طلا را باید بفهمی. اگر طلا نداری و تصمیم خرید طلا داری چند نکته هست که بازم باید بفهمی. و همچنین کسایی که دنبال سرمایه گذاری هستن و دنبال ازی هستن که از پولی که دارن پول بیشتر بسازن، من برای شما چند مورد دیگه را میگم. جایگزین برای طلا هست. طلا خیلی رشد کرده و میتونه که در آینده دوباره روندش نزولی شوه و سودایی که یا فایده‌ای که شما امروز باید از بازار بگیرین دیگه نمیتونین گرفته و فقط نقص خود کردین. ببین طلا مثل بیمه است. شما نمیتونین با چشم سرمایه گذاری که پولای شما را به نفهم $1,000 شما به چندین $1,000 تبدیل بکنن نیست. فقط پولای شما را سیو نگاه میکنه. برای کسایی هست که پول بیشتر دارن، بالاتر از میلیون و 100 میلیون دارن، با او خود طلا جای امن برشون میباشه. ولی برای کسایی که پول کمتر دارن طلا به نظر من قدر جذاب نیست که فعلا بخری یا هم که هولدش بکنی. من دلایل خود برای شما میگم، با تصمیم به دست شماست که هر کاری که میخواین انجام بدید. طلا درآمد برات نداره، نه سود میده نه جریان نقدی، فقط امید داری که قیمتش بالا میره، در حالی که پول باید برایت کار کنه، نه اینکه خواب باشه. که شما طلا جای میخرین پولتون به سالهای سال باید خواب باشه، باید کار بکنه پولای شما. و دومی که شما وقتی طلا میخرین تمام پول خود یک جای فریز میکنین با امید از اینکه پول شما بیشتر شود یا پول شما چوچه بده و بعدش این میشه که شما از فرصت های دیگه دور میمونین، مثل دیگه سرمایه گذاری بالای سهام، بالای کریپتو، بالای املاک، بالای اوراق بهادار یا هر چیز دیگه که هست. شما چانس های دیگه رو میگیرین و پولتون مکمل داخل یک اسید میبرین میمونین و فقط شنیدین و امید دارین قیمت طلا همیشه وقت بالا میره، ولی نمیفهمین که نرخ تورم در دنیا چند است و نرخ بهره چند است. به نظر شما طلا قیمتش بالا میره یا پول ارزشش پایین میره؟ اگه شما طلا نگاه میکنین به این مناسبه که شما پولی که خریدین طلا ارزشش نگاه میکنین، نه ای که از پول سودای مستمر بگیرین. برای سالهای سال باید نگاه بکنین. حالا من شما در چات هم صحبت میکنم ببینین که واقعا تا چه اندازه حرفای ما درست است. قیمت طلا فعلا $5,077 آمریکایی است و سقف قیمتش $5,111 آمریکایی بوده. اگر هفته‌وار ببینیم فقط روند طلا رو به بالا روان است و هیچ بازخورد منفی ما نمیبینیم که به قیمت پس دوباره پول بک بزنه. حداقل پول بک 10% باید داشته باشه. $4,500 آمریکایی قیمت هر واحد طلا برسه. اینجا جای است که بلک راک ETF طلا را باز کرده سال 2003 داخل امریکا که من نشونی کردم برای خود. ببینیم که در سالهای گذشته وقت طلا رشد کرد و قیمت بلندترین قیمت خود $1,900 آمریکایی دید در سال 2011 بود که ماه اگست 2011 است و همه فکر میکنن که از اینجا قیمت طلا بالا میره، ولی چی شد؟ طلا برای سالهای سال قیمت پایین ردید. مثلا از سال 2011 تا سال 2015 5 سال میشه 45% افت داشت. 5 سال 45% افت داشت. 5 سال زمان دا بود. اگر تو اینجا $1,000 خریده بودی $1,000 تو شده بود فعلا $650 آمریکایی و 5 سال هم ازش گذشته و طلا هم خریدی که به خاطر که بالا میره. و اینجا اگه در سقف طلا خریده بودی چه وقت پولت سر به سر میشد؟ بعد از چند سال بعد از 3297 روز، بعد از 10 سال بعد تقریبا سال 2020 آمد قیمت طلا فرض بکنید در 20 اگست شما در ماه اگست 2011 خریدین، در سال 2020 در 17 اگست قیمت طلا دوباره به سطح قیمتی خود رسید و این هم یک سود بسیار کمتر است 8% شما گرفتین. یعنی که شما تقریبا 10 سال طلا را باید نگاه میکردین و بعد از 10 سال 10% فایده گرفتین. چرا؟ به خاطر که از نظر تحلیل تکنیکال اینجا جای خوب برای خرید طلا نبوده. اینجا جای خوب برای طلا نبوده، ولی کسایی که اینجا خریدن اونا سود گرفتن از طلا و پس دوباره فروختن و سالهای متوالی قیمت طلا به این شکل ادامه داشت. یا این که مثلا اینجا فرض بگین قیمت طلا آمد $2,076 آمریکایی شد، از اینجا با تا کف قبلیش 21% منفی و 819 روز زمان بود، یعنی 2 سال تقریبا بیشتر از 2 سال زمان بود تا ای که قیمت کف خود ببینه و پس دوباره بازارش رشد بکنه. اگر در این منطقه شما طلا خریده بودین و قیمت از اینجا شروع میکنه پایین رفتن و چی وقت شما سر به سر میشدین، اولین جایی که اینجا بود 1% سر به سر شده بودین، بعد از 602 روز یعنی 1-2 سال بود و بعدش اینجا شما در
فایده میرفتین و 3-4-5% یا هم که منتظر می بودین که این قیمتا بفروشین، چون به خاطر شما باور نداشتین که طلا قدر بالا میره و 2450 2300 دلار آمریکایی فروخته بودینش. یا این که اگر صبر می داشتین میتونید قیمتای بلندتر هم بفروشین. اگر اینجا خریده بودین قیمت چند سال 2020 از سال 2020 اگر این منطقه شما خریده باشین و تا به حال نگاه کرده باشین 150% سود نشون میده. در 6 سال شما 150% فایده گرفتین. حالا بریم ببینیم نرخ تورم چقدر است. فرض بکنید در امریکا 2% است، در اروپا هم همونقدر است، 2.5% میشه. ولی میانگین 3-4% بگیریم میشه. و سال قبل که به زمان کرونا یا بود بلندتر بود، نرخ‌های بانک‌های مرکزی نرخ بهره را بالا و پایین زیاد بردن و پول زیاد تزریق کردن داخل جامعه. و چرا از سال 2020 و 2021 طلا شروع کرد به بالا رفتن؟ چرا بیت کوین از اون سال شروع کرد به بالا رفتن و چرا قیمت‌های بلندتر دید؟ بازار امریکا بزرگترین بازار روی دنیا است و زمانی که دلار زیاد چاپ میشه با تریلیون ها دلار ارزش پول پایین میاد و هر قدر تعداد پول زیاد شده و می اندازه ارزش از اینا بلند میره. اینجا یک تئوری دیگه است که شما فکر نکنین که ارزش طلا بلند میره، ارزش پول پایین میاد. شمایی که مثلا فرض بکنین یک قلم با یک کتابچه با 2 قلم تبدیل میکردین، فعلا 4 قلم است، همون یک کتابچه با 4 قلم میتونین تبدیل بکنین. به خاطر که قلم‌ها زیاد شده، به خاطر که پول زیاد شده و از این خاطر قیمت طلا بالا رفت. در ظرف 10 سال 2000 روز میشه قیمت طلا 150% سود داده برای شما. یک سود منطقی برای پولای بزرگ است، یک سود منطقی برای کسایی است که پول زیاد دارن یا این که صبر ایوب دارن که منتظر بشینن و کسایی که طلا هولد کردن، طلای فیزیکی دارن یا غیر فیزیکی دارن. به نظر من سرمایه گذاری به این شکل خیلی پر ریسک تر از با کسایی که پول کم دارن. حالا اگر بین سال 2020 بیت کوین نگاه بکنین تا بالا خیلی قیمتای بلندتر دیده. اینجا سال 2020 است. بیت کوین از این منطقه تا به سقف قبلی خود 1000% رشد داشته، یعنی 10 برابر نسبت به طلا زیادتر رشد داشته بیت کوین. یک فرصت است. من نمیگم کل پولایت داخل بیت کوین بیار، ولی 20% از پولت، 30% از پولی که پولای طلا میبری برای بیت کوین بیارشه. حالا بریم ببینید S&P 500 یعنی 500 کمپانی بزرگ امریکایی سال 2020 بریم نگاه بکنیم. اینجا سال 2020 اگر سال 2020 شما میخواین تا فعلا 189% نزدیک به 200% برای شما فایده میداد. یعنی که از طلا کده زیادتر برای شما فایده میداد. اگر روند طلا سعودی باشه، روند بیت کوین هم سعودی می باشه و روند استاک امریکا هم سعودی می باشه یا هم استاک دیگه کشورهای اروپایی سعودی می باشه. پس به این معنی اگر طلا را شما باورمند به این هستین که طلا زیادتر رشد میکنه، دیگه مارکت هم رشد میکنه، چون اینا به ضد دلار خرید و فروش میشه. یعنی که دلار فروخته شود باید اینا خریده شود. پس اینا اطمینان داشته باشین که تمام پولای خود بالا یک اسید شما نگهداری بکنین. اشتباهی است که شما فقط به یک نوع اشتباه را میپردازین، به این که پول کمتر عاید بکنین یا این که پول خود از دست بدین. سالها باید منتظر باشین. من میفهم خیلی از افغانان طلا را دوست داره و طلا یک چیز بسیار خوب برشان حساب میاد و نمیگم که چیز بد است، ولی اگر شما طلا خریدین در قیمت‌های پایینتر، یک منطقه سیو سود برای شما اینجا می باشه. $5000 آمریکایی منطقه خوب برای فروش طلایتان است و فرصت‌های دیگر را فعال بسازین، کسب و کارهای دیگه را فعال کنین. اگر شما ذهنیت سرمایه گذاری دارین، اگر شما نه کار ندارم اون طلای مسئله است، پس بگذارش اصلا دستش ندارم که به خاطر که سالهای پیشوی 10 سال دیگه اون بلندتر میره و اصلا استفاده نکن از پولی که داری، بگذارن اونجا باشه میلیون دلار شوه ولی ما تو دنیا زنده نباشیم و پول چی بکنیم ما تو. اوکی میگذاریم. به هر صورت قیمتایی که میتونن طلا پس دوباره پایین بیاد. اگر طلا خریدنی هستین دینی قیمتا برین بخرین لطفا. قیمت $4600 آمریکایی بین 4600 تا $4650 آمریکایی مناطقی هست که شما طلا را میتونین بخرین. منطقه خوب برای خرید طلا محسوب میشه، به خاطر که ما گپای معاملاتی داریم و همچنان قیمتای از اون پایینتر میتونه قیمت $4500 آمریکایی باشه و از اون پایینتر میتونه قیمت $4300 آمریکایی باشه که اینجا ما گپ‌های معاملاتی داریم و گپ‌های معاملاتی اکثرا بسته میشه. اگر شما طلای خود امروز نفروشین و قیمت بعد دوباره به اینجا یک جای 9% ضرر، یک جای 11% ضرر و پایینیش هم تقریبا 15% شما در ضرر خواهد بودین. یعنی که اگر شما نمیفهم اینجا خریده بودین طلا را و اینجا نفروشین با 18% سود، شما به اندازه ضرر هم خواهد کردین. و اگر هم که شما میخواین وقت باور دارین طلا کم صبر بکنین، از این قیمتا بخرین تا اینجا مثلا 11% برای شما فایده میمونه. اگر شما از قیمت 4300 بخرین تا به اینجا 18% فایده میمونه. از اینجا اگر بخرین 13% فایده براتون میمونه. به نظر من اینجا بهتر است. روندش اسکای راکت ور بلند رفته است و اصلا نمیخواد که پشت سر پول بک بزنه. باید مطمئن باشین زمانی که زمزمه جنگ میشه، زمانی که اقتصاد دنیا خراب میشه، طلا کم رشد میکنه. ولی مطمئن باشین زمانی که اوضاع پس دوباره درست شوه، بازار طلا پول بک میزنه و قیمت‌های پایین‌تر میبینه و شما ضرر خواهد کردین. اگر
اگر طلا نگهداری کرده باشین. دشمن اصلی طلا فدرال رزرو است. دشمن اصلی طلا، حالا دشمن نه شاید بگه که اونا رزرو دارن، نه، از نظر پلیسی براتون میگم زمانی که اوراق بهادار با سود بلندتر برای شما داده میشه یا مثلا داخل امریکا فروخته میشه، سرمایه‌گذارای بزرگ طلای خود میفروشن و میرن اوراق بهادار میخرن، به خاطر که اونا سود زیادتر بر از نظر به طلا بر از اونها میده و این قسمی پولا سواب میشه از داخل طلا به طرف اوراق بهادار. وقتی پولا به طرف اوراق بهادار بیاد، طلا رو به پایین میاد. یا این که مثلا جنگ دیگه نباشه، اقتصاد بلند باشه، نرخ بهره که فدرال رزرو میته بلند باشه، سرمایه‌گذارا میفروشن طلای خود تا اینکه بیاین و سرمایه‌گذاری بکنن بالای اوراق بهادار امریکا، یا اینکه فقط دلار نگاه بکنن چون دلار ارزشش بلندتر شده میره، یا یورو نگاه بکنن. البته این کسایی هستن فکرای سرمایه‌گذارای بزرگ هستن که به شکل فکر میکنن و این شمایی که فعلا پول کمتر دارین، طلا اگر خریدین منطقه خوب برای سیو سود است، نقره اگر خریدین منطقه خوب برای سیو سود است و منتظر از باشین که چه وقت کریپتو و نمیفهم استاک چی وقت رشد میکنه، پروژه خوب پیدا بکنید و 1% از پولتون میتونید که بالای از اون سرمایه گذاری بکنید. اگر شما از نمیفهم از طلا و نقره و فلان و بسم شما استفاده میکنید، خیلی زیاد یعنی به این مناسبه که شما فکر سرمایه گذاری دارین و یک سرمایه گذار خوب هیچ وقت پولای خود بالای یک اسید متمرکز نمیسازه، بالای چند اسید میسازه. مثلا فرض بکنید شما میخواین بیت کوین بخرین، میخواین اتریوم بخرین، 1% کوچک از پولتونه. حالا شاید شما هیچ وقت استفاده نکرده باشین، کجا میتونید استفاده بکنید؟ داخل صرافی‌های ارز دیجیتال میتونید که بخرین، ویدرا بکنین، اونجا نگهداری بکنین که داخل صرافی بایننس، صرافی ویکس، KCX نظر به خواست شما که کدام صرافی رو میخواین میتونین که داخل از ثبت نام بکنین و برین بیت کوین بخرین، برین نمیفهم اتریوم بخرین یا هم اسطای دیگه بخرین و یک پولی که اندک را بالا از اونها سرمایه گذاری بکنین، چون ریتورن یا پولی که برای شما پس دوباره برمیگرده داخل از یا بیشتر است و همچنان ضررش بیشتر میباشه. از این خاطر یک پول کم را میتونین که وارد بکنین. اگر صرافی ندارین، لیست صرافی‌ها داخل دیسکریپشن هست، هر صرافی که دوست داشتین برین کلیک بکنین و ثبت نام بکنین یا امکانی که QR را اسکن بکنین تا اینکه برین ثبت نام بکنین و شروع بکنین. یک پول کم را اگر $1000 بالای طلا انداختی، $200 هم میتونی که داخل بیت کوین و اتریوم بیاری، $100 هم میتونی که بیاری و پولای خود داخل یک قفس نگاه نکنه، داخل یک سبد نگاه نکنه چون اشتباه است و پولایتون باید به چند جهت باشه. و اگر خانمای عزیزی که فکر سرمایه گذاری دارین، طلای بیشتر دارین و با فکر سرمایه گذاری طلا را نگاه کرده بودین، فعلا موقع خوب فروش به طلا می باشه و میتونین دوباره طلای خود بخرین به قیمت‌های پایین‌تر زمانی قیمت طلا رو به پایین آمد و این بهترین استراتژی برای کسایی است که میخواین که از پولی که دارن عاید داشته باشن و یک سود بلند مدت داشته باشن و در کوتاه مدت همچنان سود داشته باشن و در بلند مدت همچنان سود داشته باشن. ریسکای خودم داره، شاید طلا زمین شروع بکنه رو بالا رفتن و قیمت $10 آمریکایی ببینه که من بعید میدونم که خیلی زیاد مارکت کپش بلند است و اینقدر هم آسان نیست قیمت $10 آمریکایی ببینه. و بسیارا فکر میکنه که طلا از 5000 شروع کرد میره به $10,000 آمریکایی و اگر شما امروز بفروشین سودای و زیان بسیار بزرگی میکنین چون قیمت طلا میره به $10,000 آمریکایی. بازم اختیار شماست و معلوماتی که من برای شما دادم از تجربه و از دانش هست که من خودم دارم، شاید هم اشتباه باشه. همیشه وقت کار خود بکنین و در موردش اطلاعات پیدا بکنین و بعدش ترید بکنین یا خرید و فروش بکنین. اگر شما در بخش ارزهای دیجیتال میخواین به شکل رایگان آموزش ببینید، داخل یوتیوب کانال ما پلیلیست 0 تا 100 برین و اونجا همه چیز به شکل رایگان برای شما وجود داره. اگر شما میخواین که صنفای وی آی پی ما ببینید، میتونین که در دیسکریپشن سایت ما در داخل سایت sanur016.com برین و اونجا میتونین که صنفای وی آی پی ما ببینید و اونجا هم بتونین که در مورد ارزهای دیجیتال آموزش ببینین و برای خود یک پلن خوبی را بسازین و همیشه وقت پولای خود درست مدیریت بکنین. هم رایگان اونجا وجود داره، هم پولی وجود داره و خوشحال میشم که به هر نوع شده باشه و شما کمک بکنم و شما را مستفید بسازم از علم و از تجربیاتی که من خودم دارم. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزان.